معاون اول رئیس جمهور در جمع زیادی از پستچی‌ها و کارکنان پست وعده کرد به منظور ارتقای خدمات رسانی به مردم تعرفه‌های پست پس از 4 سال به زودی اصلاح شود. آقای مخبر همچنین بابت لحاظ شدن سختی کار برای پستچی‌ها هم قول پیگیری داد. پستچی‌ها برای چند ساعتی از کوچه و برزن فاصله گرفتند و با حضور در موزه ارتباطات میزبان معاون اول رئیس جمهور و وزیر ارتباطات بودند. از مشکلات و توقعاتشان گفتند. در جامعه که همه دنبال کار می‌گردن، شرکت پست با 10 سال، 12 سال، 13 سال سابقه ول کرده رفته نیرو. چرا باید اینطوری باشه؟ مدیرعامل شرکت ملی پست ایران هم که کمتر از 100 روز از انتصابش می‌گذرد، در این ایام تحول دیجیتال پست را در دستور کارش داشته است. وزیر ارتباطات هم بخشی از مشکلات معیشتی کارکنان پست و فرسودگی تجهیزات این شرکت را ناشی از ثابت ماندن تعرفه‌های پستی در 4 سال گذشته خواند. اجازه بفرمایید که هر سال در ابتدای سال متناسب با نرخ تورم ما بتونیم در واقع اصلاح تعرفه‌های پست رو داشته باشیم. تمر ارزشمند سردار دلها. معاون اول رئیس جمهور هم که تمر یادبود شهید حاج قاسم سلیمانی را در این نشست هدیه گرفت، پست را نماد صداقت و امانت خواند و به نقش مؤثر پست در دوران دفاع مقدس و همچنین ایام شیوع بیماری کرونا اشاره کرد. آقای مخبر از کارمندان پست برای مهار گرانی‌ها و کاهش هزینه تمام شده کالاها طلب کمک کرد. این هزینه جابجایی را، هزینه توزیع را که عمدتاً با دلال‌ها بعضی وقتا تا 50% قیمت تمام شده کالا هست، اینا را شما میتونید کمک کنید. البته معاون اول رئیس جمهور قول پیگیری برخی مطالبات را داد. این بحث تعرفه‌ها را ما حتماً دنبال خواهیم کرد. این بحث سختی کار رو انشاءالله آقای دکتر دنبال کنن، ما پشتیبانی خواهیم کرد. خوب بود. آره خدا رو شکر. خلاصه بالاخره فهمیدیم که ما رو درک کردن. پیدامون کردن ما چقدر زحمت می‌کشیم. خوشحال شدیم. مردم میگن این پستچی‌ها بستای ما رو نمیارن. راست میگن. مقدار دیر میشه پستاشون ولی ما خودمون سعی زود داره ولی سوخت و سوز نداره. بله بله. حدود 7000 پستچی در کشور به مردم خدمت رسانی می‌کنن. مهدی نقوی، خبرگزاری صدا و سیما.